مغازه خود وسیله بیسونش اینم اشای نشینن جله دارن هم یه نمونشه بالا هم همین صادرش ندومنی های ما میدونی سلام وجب الروج ايش كان الناس كمان مريضات وقتی که دم سراغ نو هم داد ثابته تو خراب بان هم دست موبایل مرة آدرس ایدم چون مثلا عمت صدیت تی یا تی روزم به خاطر پامش اینطوری بگیری دردی کنه باید برن داخل این کوچه مرحله دارو جیوی داره بتیرون بیارم بزنن روش تا خوب و تا داخل مغازه خود وسیله بیسونش زی خیلی سلام خوبی؟ خوبی؟ کشی؟ سلام حالت خوبه؟ خبر؟ اوضاع خوبه؟ سلام علیکم خوبه شام پیای دنیای سر بزنیم خوبه زندگی کنیم اینا هم روستایی بادی تاسق کوهستان بیدی مثلا آقای بیماردار اون روستایی طرفی یک کلبه درست شد حالی نسا شدی؟ حالی حالا زندون نه من که زندون دنبال تهریه شهری نیم حالا اون روز صبحی که ننطق نیچی اون روستاهاش که همون شاچی چوش مثلا میرا بزاده من بخواه حالا من دیگه کار دوریسی همی زرزنده چوبینی کن تعطیلاتی اینه حالا دار کن ما خدا دست در نکردیم کبرسی کوه بیشتر رفتی می رفت رودخونه از این آجه نکن ضربت خیلی کن داخلی کوونه خود دارو جیوی میارم مناسبش دردش باز در پادرگش یکی هم با خود بود ده هیچ کرنه بیارده مجبور با اخم تینه هر طوری بسر دار بود با خدا دست در نکرد هر چی بسیلی چی خیار رو کامپوت موی نرفتی؟ موی نه موی نه چرا دایی نشده؟ Sefilar questi che hala gioco bine آدم گفو یا بد نیست اطلاقا زنی سه روزی شه
عروسی چه؟ ساشا بخیر الله ممنون مارک شب Mooi Saç çünkü ben hem geçen body nefesim koyun var. خیلی از بیمار خواهش نرود من آراجو خوبیه ben بیش روزش انگار نمیبینی اصلا خبر نروشین چه عروسی شد خبر نوشتین؟ من نخواستون؟ نه ده خیلی وقت چه اصلا نمون خیلی وقت حالا چی ما رفتیم کستان داشت نیدیمش خبرش نرود نه روزش شد نه بخورم تا عادی فعلا زندان دست خالیه تو این قایب این آقای فیلم مرداد طوری نگاه بندش 20 حالا یه سری ما حسابی کنیم مردای نه دست در نکنیم خدا بشه سلامت علی و خیلی پیش اشای نشینن جله دارن کوچی کنن این فصل توسون چه گرمه سیر گرمه یعنی یه سطحشون او جای چمتی گم پشت ایکو دارش با و ای صخره بریم بالا پشت ایکو جیرون بیا قبلا چی اومدیم ایتسیم سی دارو محلیش درستی چردیم خیلی داشت
الهی شکر چقدر میوه جلوفته یه بایم کوهستانیه یاش خیلی بایمش قشنگه الان در فصل چیندنشونه خیلی قدرت زیادی هم دارن هنسی ویتامین بدن هنسی همه چی خیلی خوبه کوتاه میخواد چتیره نه بچینه این خارلم چتیره بچینه خیلی هم یه سیده عادت خیلی خوبه این خیلی درامه كورة قالوا ما ورحنا كل نجري خدنا أنا شتيله خوبتي میگم یه نمونهشه بالا هم نمونه بهترش بالاتره جیره باید قوتیش کنیم اینه دارولی چی ایگو اینه باید بالا های الف دا جیوی تر دارن بتیمیشون خیلی خوبه
فرشوسی قاطی همین جیار شکنشور فرشو خیلی خوبه با همین قدار و قاطی شو کنی صحت دردی خیلی درمونی بود. Faccia tirare yani آسیدیان سپون اشار نشینه رشید بالا تا پرس نوش کنیم منیم اما الفی چیگون به تزای نبلده این هیچی گایت سپونی هم ایره نتایه سپون جای نهی سلام علیکم سلام خوبی؟ خوشی؟ سلامتی؟ خوبی؟ همین صادرشنه دومنی؟ های ما میدونی درم میرو بای وزد بالا مبادیم این داره جیوی هی جهنای نوری کند از زیادی میاشا شیر بای جله این دون همین بری نه خیلی داره این پشت برم ها و میبره بری داره بالا همون خیلی داره دست در نکن من میره بای جلی آنچه باتی منش متیدم نه دست در نکن هوای بازارت بود ایرو گرجسی خیلی داره آنچه باتی مره نه دست در نکن نمیشه نشون بده هم خوبه هوای گوسندلت بود زونداریتی نزنه شو ها برا وری آنچه تامه ورده جلی نیارم همون بالا آنچه هم پیدا باشه سپون خیلی بالا است زلت بخیر برایاتی اما پس این چوبی خیلی زاش اینه وحشیوتی حیوانوتی داره آخاسی در پسینوی بیایم میره دومه هونه باشه دست در نکنم حالا دست و موبی یم باشه و ما تو باشد دوستت من دو تیم باشه دست در نکن دوستت من بالی جله رو این ولایت سرسل دیری بود
و پرسی هم از سپونی جله که نامونه بهتر نبلش داری ریجردن بهتر اینو دونم کور ایدارو دیونه یالا دایی خوبه؟ kurbi چی درسته نه ده فازم بجل اینو بگو من میگم تارم میخوره خو الف بتونم برام سوسات کنم kurbi چی که میتوکن ایرانی بای بگوست داری تمام واللبن روم خلطنا ولو شدوا ما وما ميلو مليزو بينو يا مستعلموني بوردون دور خوشي يا خورده بهتر و عمر رام همون کلا هر چی زوستم هر چی آدرس دان هر چی تا کلا قلبی هیچ که گیما اصلا خبر نداریم چه کورن کومه در کوچومم ایرانی و سهل سه چو جوز یه دو تا شاید داشتم به جو بینه هر چی زوستم نش عمر رام من او چمه تا یه شموری جرس استعانی و برام و مال من یه چیابان نیای شو ایران کلبه چی میریم کلبه نخ دولت ما فلان چه قاضی نباستی و زندون ده هیچی خم نروشتین چه بترسیم روستای های زای زنده ای چیز در رفتین سیل رود خونه را من همو جرمسی چه همو رفتیم موسیقی قبلا نه رفتم هم نرم تو اروح ده چند یه زوری بینیم سه 3 ماه هست و انداغای فیلم مردار آوردم و روستای علی رو زمین این تا آتش بیدام و توی منش درست شدیم به کلبه هم بس هم بتیه یه سرعت من روز نمیجر پام نون پیته از در اومد ستا و بیره خیلی خیلی بود سکران تایت سیپونی رو باید جده پاسش کد الان تا شو کردی الان انتای دوی باوی آی فیلم مردار ده هم در زندونا فقط ایزی دلان نازی چه یه سالش در زندونه بیه بعد هیچ نیای نیر سرتون نزنه نیر انتش نه مرخصی نیه نه وقتا میریم وقتا ملاقات نی یه چی شکاسته چی بیره رضاست سی و در رفتیم اون نشا ایا ایسا میگن سیامی در زنجیر چشوری چوبینه تا بخوا اینو بوی که طولی چشو بخوا بیاود مجی خطا ناراد مکوده چیش کردن مجی خطا ناراد مکو به سختی زندگی همیطوریه نه هیچ کنه نه اشتم خمام مریضالو ده دفعه ما منم راستا تو پرس چردم هیچ ترسراغی چه بجرم هیچ کنه نه هر پرسی چردم هیچ که ما نونی مکوره دونی چی وزن دون میره اما ده نونیش خوش و سر مزیدی و ایالی رفتن کوه هیچ که ده آدرس نه چه هم کندای و دست من ناراحت ما نه ایت ناراحت نیست و دست نیست ناراحت ما دست چه کنی قسم همیطوری بود مریضالو وی بنی مردم و ای من ای کویاد و دین به تا چرا تا یه شعور جرس نه ترسم برنده شما برام مال وی بده چوکیات اشتا ایرون وی نه ایت ناراحتی هم نیست اون بعدو بعد ختم دالوه این هیچ کنانی عروسنی بیره چه با اون بیره های ترسی بیسترم دیگه الان چه دوستی بکری هر درجی زندگی خشو بیره مشکل زندگی خشونه اندونم چه زندگی سخت ایال بوری و ایران منم یاد داشت خلا بد من ابوش نه هیچ ناراحت نیست فقط
ومرة همون زاش جرمسي جلة تو رای گفتن تا ببینم تو رو و تا او رو هم یکی لیمور کوس تاسته چزینه. ما هموری بدم پیش که سراغ نوم ما هنده و نابری یه بنده خدا آورد میرو ایره هم میتونی چند تا ای هفتش تا گوسن داشتن آورد شو ایره هم چیشه رو موبی چیشه ولو شردمه ایست دو شما همیر باید گوسن در همه یوم نیست نه دو تاش لوبی شما را یهش اورد دید آی شما هم راه هی بیلم منم یه چی درارشان خاطر عد دور ایجا رسن دور چمره همی ایره دو خاطر خمه شما رای درارم میستی بعد پاشت ستاره تی هلا رای ترسیم برین تیزاش خیلی دروری میشه انا ترسیم تا برای بعد خوب بری ده بهتریسو یه دای همین جاهات قیمتی نیستی که دارو مایلش رو درست شدی کول دار همین ایری بیشتر همین این رو ای چمر همین رو ای چمر داره بابا اول برای همین چند درای من کن جرس اوسی جو او بیا خدا نران مکو در تخت عنده پیرزنی اینی راستی الا البته رسی خطی ما اسراغ بیا من بواش نیست لو نه اصلا خمسه نه بیو فهمین هم مشکلات زندگی هست تو با وقتی که دم اسراغ نو اما در ثابته که مدرس اونو فرقو بره یه بار ایال دی میره تر زندو سی ایال رو یا کجا کسی نه اینسان نه ها نیست خاصی که را دوستو ها نیست آدوس نیاستی مای میکنه نه اماره این یک کسانی تا نمیتونی بیره رست نخوبی نه رای بی کسی مدرینی خدا تو خراب باید همیزات آبره حالا بان همیرو آبره میگه اندازش نیست آبره تی منو بولی اگر این هزار ترسی تو بود اما ترسان را میدارمش ارنه ترسان ها اصیل ری و ما تی روزنه بنده خواه چای داشت دوباره اما چی نیست چی نیست بیا بنشون رو بشکن تمنیت آبران تشانه هر بنا دار سو دار شهر بیزدونه ایده متئوریت بهتره نه اومد اون شما بیشتر میرو همیره باشه اوتر نما تاچاره نه خدا تاشه نه یه چیشه سنا بیاد انجور سندستی علف چی بینه اما چمر او بالی باز تازه کنی ایره ده هوا که داغه او رو هم علفه سوزه این همسی تنای برن از فای جرن و سی علف و نشون درست شده گیری انترسی میرن که ایش امه به عرب انا من نترسم ولی نترسم برمز من ایچ شواجه رسی گو یعنی همه کاراش همیری اومد دیتا ایتا او رو بیایی چه نشونو بریش نه اجازه دست ما بجرین چه نه الا با تا دست تا بیتون وای بوان تازی تا او رو نشون پس بابا منو همیرو الا تو بتن با تا خواهن ایچی دارم بو همی زاد برر بیاد بابا چه کدوی چه منی بیاد تو بنا برامو کاریتی نیبت آبره تا تایید نیستم بو هر سه دروی میشه بهتره گناه دارس بیزاونه سودا بابا مدرن بلمانی اما این ویلایت چه می‌خوای بری دوستان داریم تو برو پاک کنی حال نداشته بود دست مزایلت مره بیا ایجا رمه بیا پاتا بتا بیا ایرها بعد مره بیا پاتا بیا بیا بتا پاتا امیدم برنسیه چای خنم فوکنه زایلت مره بیا خو تمام برا پاش برسته
تابستان برام خوش. یه چاره یه پیرونسته ای اوتو راستی چاره خنا وقتور شد. من چرا گیرم دار بیزونه. زدن مرا بیا خود بده. بیا ای پای تا بیا ایرو. زدن مرا ایرو. بیا پاتا من او. کارا داشت میده نونا خود. دتلی تری دی دوری کرشه. تامو به برم منم ادار ای تو من دیمش خیلی آرامش. الانش انت گوش بجه منم کارا جو کوی. داره داره ناره. الا من اولش تلسون ایرم انا تلسون یان که همین اساسا دیره. بشی تدام به اوچه واتر بیو همین بشی تامو بیا. ما گاي تنام فندریا گاي تنام بانسی اتیاد. یا ایک توربای تنام بیا واسه ایک ایش تامو برا. تعمیر بشی تمام برا من بین بشانه. برای تا ما خط بجه. نه داره انا رئیس. شوایی خط مگه ها چانه بزورم. تمام. لو میره 3 کیلو. مرا رو کن رو جاده شوایی یه میره. دي الرجال من كوجي الرسل ارتفاع مثلا بلند طيب انا بزوره من اي طرف انا دي الرسل زب گذری داره اینش هم فرندی خرده بیا آقا سیدی الهی شکر الهی شکر یه اسمش بن محلی ماشو ولی پسته کوهی داره خیلی اینه الان یه ماه 2 ماه تقریبا یا بود بتینیشون الهی شکر منم اید پسته درخت چه ولایتی و بیرت سه ساده دی بفهمم غی برات دیره های بگم
یه باغه خیلی بوش قشنگی. تست کن دادا جیغ اوریشمه یه اوریشم سرما خرده ای فصل زمستون که آن سرما شده و اینه و دای توی دم کنه بخیر خیلی قشنگه. راسته دیگه کنی راسته ولی آرمان راسته همین مسائل دیگه. نه بعد از چندین سال تو اتفاق بیفته سیمش اعلام به رادیان به خاطر ایجیاری جلوام نیکو مادرم ببینم. مادرم خیلی ناراحته خیلی غمگینه اینه. تاش مو وانم بودی که نمیشه خوشحالم اینو چی کم ناراحت نبود گناه خیلی شدیدمش قلب اونجا ناراحتی نبود. ولی تو خواهم ناراحت نبود خواهم خوشحالی جرام چه ناراحت نبود. گناه داره پیرزنیه. مزاو است هم درد دوری ایما و درد دوری با موچه دنیا را همه چی خیلی پخش تقدیر بود. الان از زیری چون خیلی رسم ناراحتی بود. الان آدرس دیدم چون مثلا همه دین چون مثلا دون روستال کواد سیش بو آدرس ده کنه کل به درست شد ولی نه من از اونجا به تربیت دست سرم بزنه چون چه خوش پیرزن و ده دیش کنه هم نار هوای زنده ای جلش بود دیش کنه نه هر که ریزنی سیرت زراده خوشو درگیر مشکلات زنده الخشونن هم دولا لنجت اروسی چه دن رفتنه هم چاره نه. حالا آجی ما قول چه ای برمش تیخم قول نچه از دیگه زران خیلی استادشی زن. تا برای مثل ناراحتی بیست مدون آتر بود. نه هم یه نو من این میوهشون نرست اینه ها یه نو میوه باشون خیلی خوب داره کویتور سوریمون قشنگ هم بوی خوبی داره هم میوهشو قشنگی ولی هلایی نرسی باید قرمز و بو زیاد یعنی قرمز خونه و بیره خوشگوی همی دارو شیگون یه علفش خوب خوشگوی
بالویه دی سراج در اوریا طبعا بالا یا بله Straš ima. Ti. Kaj tarafı nereye başladı? O sana bana. Ti. ولی کاپوی از آن گاجره دایی چه خیلی رو قرار چوه ایره دارو جر خام را شویه یا بود دار همون چوه جر رسه بوچه سراشیا راش هم سخت بزید نه تیمه اوقات رو بود همه دوغاش مینه حراشی ترسم که ایراتش انه ترسم هم بشید Adama این افتم من این طرف بران تشکینا هنگینا دار نکنی لا بیایت نو لا طبعا هتلسم بران تشکینا شمارش هم نمیجی نکن شمارش اینم این رای سخته تا بیام ما پس نه اوت رفت میکنم لا ویدش نترسم تا بنا اوت رفتم برام گوسن ده هر زابو این تره برن مثلا هم گناه نه اونی درختیش ایره دمه کافونه کافور رو مادر از یمی درخت رفته بود او بخنم برن تا او نکنم برن بالا فشان اجل در او چقدر جرسه بود
همین کاپوری تو سرای دارم همون یا آسان راستن با میشه بیادی کاپوری چوکایه حتی تا او دومن سرای ما بگو ما ایرو من این رجل همش انسای چه دو نمیشید خیلی همین گاهی بینو سایه کاره آونی بینو یهوی پس داره رفت انیمت پسته جرسته دنیا و دیوری ندم ده خود بخیر تو باشی تا دو باش من اترام برام بالا تشان اترسین خیرات تشان اترسین یامیر تا نیتری هلا تا براش میتونی یا موتا نه میو آتر بود تو میو علی بوچه هرمونی کاپو و ده کاره هم نیست روز داشتم تا برام من اعتماد زیاد شادر همین تی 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 کت میانه رفتی باشم سختی تی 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 چون سر کارش کمی درخت کمی درخت پس داره همین نشتش نظام سیلار همین اومد تی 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 سیکورنه همیرنه تی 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 بیا تی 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 چه میرا ایره تکنی بیا تی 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 بیا ها اومای ازیرو سکنی تو وی که ناداشت بیزو بیا ستا بای رفتیم یه توف شیره بجه رسی تی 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 بذات چه خوبی را ایجه رسی تی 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 بیا بیا تی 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 ها یاد دو الان کتر میان تیت ازو تو زای دیرنی اومدی بیا هم چه خوبی داری خل خل بیا تی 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 چهره کشکیدی نازیه نه شما برای ایسی چهره استابل تزی و یومن میمون و هم بس یسی همی ای درخت ساز بی اومده یه جا خوبی انداش بالا ارتش نه میره رو مبیان چه هیچیش نه آتش نشیو بیا ما همین کاراشو میدون او رو بی تش نشوی که نه باید دفعه انیش او بودیم چرکش که دیگه تای تای برنه چه واتور نبابوی سیده آروم بروزی آروم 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 اصلا ناراحت نو پایسته کنمت بیا بیستاف اوبرمت بناداری دایه زوم یا من بطور رای نوی بیای شاف اوبرمت
بخیر بیا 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 نه بیچاره بخیر تشنه نبی؟ زاش سایه بی ها زاش خیلی سایه یه زوندار سنه ترسه بو بخیر بخیر اوش سردی بخیر میخوایی ده؟ بیایی همه اضافه دی اینی بیتین آسی میداوی بیایی سب خوبه نه وش روی دیگه همش ارتین بردم به اوش اومد این چرکش که تو این دوید گناه داشتی سه الان ده دوید شخته کنه بت تا همین زای سروری یه تویتی درست کنیم بخوایم موسو برن تخیمنی نه هم موسو کنیم همنی سوی طبعا یه همه هم ایرم رایی بچشم بیارمش همین خود زای سایه نه خمنا مو رجعه یه چی بدید تا بریم رو بالا و رو باشی تا اومد دو میره زنگ کنم بیارم میگه این طرف تا همون میگه یه رفت هستیم هست همه ریز شد یه کلیچی نشد ادب مجلس بید این همه سهمون رو تا برای دوی زنگ کنم بیارم تخیمنه آره تا میگه طرف هم ننی بیرم همین خود زای سایه بریه چرا نره
یه سایی درست کنیم مفتوب خیلی جدی با بوبیا میکنم خیلی گزه هوا گرمه به شما بچن صابونه شما اوست چه نداره اوست شو دیش به دست شو باشو نخته شو هم ده همیشه برشو نه تیمو آقاوی دیاستن همیشه ای برشو تی دویش بوش نه از بعد عادت شده و دویده همیشه تی دویش دیاستن نه ایگه همیشه آماله چه همیشه داری که ویدیو تو تا ببینی خوش کلی خوشو هم بنده دا جرمان شروف مونه استفاده حالا بخوانیم تا تاوسط زم شکنیم شما بسه تجیب انگه نداره بذار شو کتاب را میخوایی نوده؟ نه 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 دیتی چند رو در رو بوده سیفی تربه را بی زحمت ودا فامو چرنه بیارم چون که جین میتره برا بالا من تربه نو با ایچه دوری برای همیر از میخوا بیاش بشم بود قرمی که بیا میرم
خیلی کش بلنده. نه خیلی سخته. هر گوسندی یا آدمی بیفته دن میره. نه فعلا بیام راجع جا بکار نبینش یا نی بیاسن بکار سی علت میام. فهمی چند ما بالا اوست دست بگیرم. خیلی سخته. برو بالا کنه. Resta pronto? بیا مثلا گوزدل همون باوریه خیلی زگرش کن اگونی را یعنی؟ نه ایرا سیما مثلا ده ایرا سیما گوزدل همون باوری کامه اداره بیارو یه دیگه مناسبش کنه بسیار تیسی جیگه نه که نه داره خبره ماما شو که همون خسته شد. باش که شوسی تو باید خبره من می‌رم بتیلی نه بچه‌تی میخواش بیام ما بتیلی نوردمه اون نخواد یه تیم رلیوریشو ها ردیره تا بخوام براسیشو هم دیریش حالا یا وقت تمام ادعا جام پاک چه ارونه بیا تا برمش با را برش همه پونیش کن نه خب را برشو یادش آدم خب برشو
اوه پس تو نوردیسیش؟ نه چه دور نکو ولی خواهی ما سی خودت چرا ما نمیدونم چرا نمیدونم چرا نده یون ورزش کنم برم ما اشاره بودم پر نه خیرده شو بیا درسته شد درشتن همه Oh. بس لاش خوبی بشوره ادراغ نزدی اما خونه راست اجرت کتن إلى خلص خوات وش بيا دوسر وطعنات كوتاي سانجي بتدوسر وش دوسر Surabi. festival olmuş. Yo, da veriyor, o veriyor. Biraz millet almıştır. Yo, veriyor. Yo.
تو بکن ماجد. یه تنهایی داشتن خوبه، این یه تن داشته بون خوب. ایالا نوردم بگم دوی فیلم مردان هر خستاشی که نزدشتید یه چند روزی که پشت سریع تشتی که رم دراز رو بالی باید چند روزی تشتی یکی لیان خوشحاله بودم که اون روز بیم بده انگاری تصمیت خواهندی بعد چندین سال بیام ایره تنه ایره هلا یه روز نو ایره میلش ای زاده دیگه بوش تونچه دیمی مرایه زرایی ایچ زرایی همه زره همه پیسش خیلی پیسی همه زرایی و تا برای مامان والا دل میخواد چی بیام مامان ولی ایالا چی بچردن ده دست من خبارتی چشم چی چند روز نامشون تیش هم داشت هر خستاشی دل میخواد بیام خیلی دل میخواد بیام اون روز خداوند قسمت بیش ما از این چند سالی 5 سال تنه اون رو منی کو بینم شبت برای همو بچه‌ام بیننه دل میخواد چی بیام اینه بچه‌ل چورو بچردم او رو خون ده خزالتی چشم چی برای ایرا یا سرتی زنم نه برای تخا بیو ما جیری ایگو یا خیگو برای گتا برای سواری رایاته ایرا هم بچه‌لی آروم یا همیزا هر سرتی دنیا دو سه چهار ماه تیت یاس ما هم روستایی چی بهداشت داره این چیشه دومنش اموریت کل بدرست همونه اجر اومه بهداشت یا وقتی اومه ازرو یا سرتی بیو سرم از هم دست خواهد دست خواهد ما جدا ناراد نو یا عمر یا سرتی زن دست خواهد ما جدی خدا ناراد نکول تفاضل بوده یا همه دوست رو یا سرتی زنو هست آنیش دیومه برات بهتری از روی دست نماز و بیچ بگم منی کم بی نوردم نه بیشتر ما خوش دارم اون یا تا بچه‌ل برام بیام یا دست در نکنه قاسته جوردیم وزی رو خیلی خوشحاله باشه بعد 6 سال یعنی اتفاقی اندوی مدیرم خیلی خوشحاله بود حالا تا بریم بچه دویت اذیتی کنه نزورو تا بریم کل بمون